درگیر تو بودم که نمازم به قضا رفت، در من غزلی سر کشید و سر زا رفت. سجاده گشودم که بخوانم غزلم را، سمتی که تویی اقربه قبله نما رفت. بیرون زدم ز خانه، یکی پشت سرم گفت این وقت شب این شاعر دیوانه کجا رفت؟ در محفل شعر آمدم و رفتم و گفتند ناخوانده چرا آمد و ناخوانده چرا رفت؟ من بودم و زاهد به دو راهی که رسیدیم، من سمت شما آمدم و سمت خدا رفت. میخواست بکوشد به فراموشیت این شعر، میخواست بکوشد به فراموشیت این شعر، سوزاندمش آن گونه که دودش به هوا رفت.